سلام به همگی. توی این ویدیو آموزش جواهردوزی این کار زیبا رو داریم. همونطور که میبینید این کار با نگین‌های پایه‌دار و ملیله و نگین‌های ریز کار شده. پشت کارم هیچ اثری از دوخت نیست. لطفاً ویدیو رو لایک کنید تا بریم سراغ شروع آموزشمون. دوستان ببینید لبه جلوی کت با یک سری سنگای پایه‌دار تزیین شده. پشت کارم به هیچ عنوان ما دوخت نداریم. برای شروع کار در ابتدا سنگای پایه‌دار رو توی هر سایز و هر اندازه و به هر صورتی که میخواید باید با چسب جواهردوزی روی کارتون بچسبونید. با فواصل مشخص و طبق یک پترن تکرار شونده باید سنگا رو بچسبونید. در ادامه این نگین های ریز و ملیله ها رو و همزمان دوخت سنگ ها رو انجام میدیم. ما سنگا رو میچسبونیم برای اینکه حین دوخت جابجا نشن و در نهایت طرح تمیز داشته باشیم. از نخ ابریشم سایز 2 همرنگ لباسم استفاده میکنم که خیلی مقاومت خوبی هم داره. اجازه میدم چسب کارم کامل خشک بشه، بعد دوختم رو شروع میکنم. برای شروع دوختم سوزنم رو نخ کردم، بدون گره اونو وارد کارم میکنم و فقط از لایه روی لباس خارج میکنم. توی همینجا باید چند تا بست بزنم، 2-3 تا بست میزنم تا نخ من کاملا درگیر بشه و در نره و بدون گره بتونم کارم رو شروع بکنم. حالا یه نگین دی سایز 3 میل برمیدارم و به این ترتیب با این فاصله توی کار میدوزم. دقت کنید توی این کار خیلی مهمه سوزن از کجا وارد کار میشه، از کجا خارج میشه. جایی که سوزن من خارج میشه محل دوخت سنگ بعدیم هست. این نکته‌ایه که باعث میشه شما تمام دوختتون فقط درگیر لایه رویی لباستون باشه و به هیچ عنوان سوزن پشت کار و به سجاف کارمون نمیره. توی این قسمت من میخوام یه دونه ملیله صاف نقره‌ای بدوزم. پس سوزن رو که از اینجا وارد کردم از بین 2 تا نگین چشمی خارج میکنم. به این ترتیب یه دونه ملیله میدوزم. به فاصله 1 میلیمتر باید سوزن رو خارج کنم تا بتونم نگین پایه‌دار دی رو اینجا هم بدوزم. در ادامه برای دوخت نگین چشمی سمت چپ کارم باید سوزن از کنار سوراخ این سنگ خارج کنم، ردش میکنم و دوباره میام اون 2 تا سوراخ بالایی رو هم میدوزم. تصویر کاملا واضح و گویا هست. دقت کنید تا شما هم بتونید چنین دوختی داشته باشید. برای ادامه دوخت ببینید من فقط دارم روی لایه روی لباسم کار میکنم. بین این 2 تا تر هم یه دونه نگین پایه‌دار دی میدوزم و با سوزن رو از کنار سوراخ سنگ بعدی میارم بیرون که بتونم سنگم رو به این ترتیب توسط سوراخ‌هایی که زیرش هست دوختش رو انجام بدم. خب این قسمت من میخوام بالای این سنگ بزرگم 2 تا ملیله صاف بدوزم. بنابراین سوزن رو از رأس سنگم خارج میکنم، یه دونه ملیله میندازم و به این ترتیب پشت سر هم میدوزم. اگه نتونستی روی خط صاف بدوزید حتما با خط کش و مداد خیاطی یه خط بکشید تا بتونید روی خط به صورت صاف بدون کج شدن کارو بدوزید. بعد از دوخت 2 تا ملیله صاف نقره‌ای قسمت بالای کارم بازم یه نگین پایه‌دار ریز میدوزم. ببینید اینجا رو سوزن از اینجا وارد میشه و از بین این 2 تا تر هم خارج میشه، چون من دارم بین تمام سنگام یه نگین ریز هم میدوزم. نخ و زیاد نمیکشم که کارم کیس نیفته. دوباره اینجا دوختش رو انجام میدم و میرم سراغ دوخت نگین های سمت چپ. شما میتونید با سلیقه خودتون هر چیدمانی که دوست دارید با هر مدل سنگ با هر تعداد سنگ انجام بدید و به این ترتیب با رعایت این نکته ها میتونید دوخت بسیار تمیز، ظریف و زیبایی رو ارائه بدید. دوخت چنین حاشیه هایی برای لبه کت، برای لبه پایین پیراهن ها، برای دور حلقه، برای دور آستین، برای دور پاچه شلوار خیلی زیبا میشه و با متریال
خیلی یک نواخت، یعنی در واقع فقط با سنگ شما میتونید چیدمان‌های جذابی ایجاد کنید و دوخت انجام بدید. حتما نباید دوخت‌های پیچیده یا متریال خیلی متنوع استفاده بکنید. گاهی دوخت ساده و متریال خیلی با تنوع کم میتونه خروجی به این شیکی داشته باشه. توی این قسمت من بالا سر تمام این نگین ها یه دونه ملیله صاف به این ترتیب میدوزم. این طرح خیلی دوخت سریعی داره، کار خیلی سریع پیش میره و شما خیلی زود به نتیجه نهایی میرسید و مناسب کار برای مزون ها هستش که میتونید توی تعداد لباس های ساده رو ازشون بگیرید و به این ترتیب با یه دیزاین جذاب و دوخت سریع و خیلی ساده براشون جواهردوزی انجام بدید و کسب درآمد کنید. حواستون خیلی به کشش نختون باشه که کارتون کیس نیفته و خیلی هم شل نباشه و حتما توصیه میکنم اگر چنین طرحی اجرا میکنید چسبکاری رو انجام بدید، اجازه بدید چسب کار کامل خشک بشه، بعد برید سراغ دوختن متریالتون. وقتی نخمون کوتاه شد من اینجا زیر آخرین نگینی که میدوزم 3-4 تا بست میزنم تا بتونم نخم رو بدون زدن گره و بدون اینکه اصلا مشخص بشه نخ کجا به اتمام رسیده قطع کنم. به همین ترتیب چند تا کوک میزنم دقیقا زیر نگینم و در نهایت میام سوزن رو یه مقدار جلوتر به این ترتیب از پارچه خارج میکنم تا اون نخ اضافه بین پارچه اصلی و سجاف کار قرار بگیره و نخم رو میچینم. اگه آموزش براتون مفید بود حتما ویدیو رو لایک کنید و نظرتون رو برام کامنت کنید. چنلمون رو هم لطفا سابسکرایب کنید. به این ترتیب تمام این جلوی کت رو من جواهردوزی انجام دادم. پشت کارم باز میتونید ببینید که چقدر تمیز و زیبا شده. من چند تا نگین قسمت پایین شلوار هم دوخت زدم تا یه هماهنگی بین کت و شلوار کار باشه. شما هم میتونید این ایده رو اجرا کنید. این قسمت من طبق بالای کار طبق کت اومدم چند تا سنگ دوختم. لطفا توی کامنت ها برام بنویسید که دوست دارید چه آموزشهایی براتون آماده کنم. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.